شب نشینی های خوشحال سادات در باشگاه شبانه لندن. سلام، وقت شما بخیر. به المر نیوز خوش آمدید. اگر می خواهید از خبرهای تازه آگاه شوید، یوتیوب چینل ما را سابسکرایب کنید. معاین امنیتی پیشین وزارت امور داخلی افغانستان شنبه شب در یکی از گرانترین باشگاه های شبانه لندن دیده شده است. با گزارش اسپوتنیک با نقل از آماج جناب خوشحال سادات، معاین امنیتی پیشین وزارت داخلی افغانستان و از چهره های نزدیک به اشرف غنی شنبه شب در یکی از گرانترین کلاب های شبانه در محل عیان نشینی میفر لندن دیده شده است. پویان مختاری، آوازخوان ایرانی مقیم لندن که از او به عنوان مسئول یک سایت شرط بندی نام برده می شد، ویدیوهایی از این شب نشینی اشرافی در کلیپ انابیل را در اینستاگرام خود منتشر کرده است. کلیپ انابیل یکی از گرانترین و مجللترین باشگاه های شبانه مرکز لندن است که چهره های سرشناس دنیا میآیند و موسیقی و سینما از آن استفاده می کنند. سادات را در این شب نشینی اشراف چند تاجر و سرمایه‌دار دیگر افغانستانی از جمله منصور مجید همراه می کردند. آقای مجید بیشتر در صفحه فیسبوک خود از ورود جناب سادات به دنیای تجارت خبر داده بود. معلوم نیست معاین امنیتی پیشین وزارت داخله در حکومت اشرف غنی چه مقدار سرمایه وارد دنیای تجارت کرده و این پول را از کجا آورده است. نام جناب سادات ماه گذشته برای اولین بار پس از فرار از کابل بر سر زبانها افتاد. او در آن زمان در یک سخنرانی در دانشگاه آکسفورد که واکنش‌های گسترده‌ای داشت گفت بسیاری از مشکلات افغانستان از حکومت حامد کرزی شروع شد که با گفته او در آن قبیله پشتون با حاشیه رانده شد. دو چهره دیگر که در ویدیوهای منتشر شده در اینستاگرام پویان مختاری در میز خوشحال سادات دیده می شد. پامیر پتنگ و خواهرش دیوا پتنگ هستند. پامیر پتنگ در حکومت اشرف غنی رئیس عمومی صندوق ملی مالی افغانستان بود. دیوا پتنگ از افغانستان های مقیم لندن هم که در حکومت پیشین از حامیان سرسخت اشرف غنی بود و با تلویزیون ملی افغانستان همکاری میکرد، اخیراً در یک اتاق گفتگوی توییتری با میزبانی حامیان طالبان خواهان حمایت از رژیم این گروه شد و گفت دولت فعلی بر اساس فرهنگ و ارزش‌های افغانستان است. خبر امروز ما من قدر بود. تا خبرهای دیگر وقت خوش، خدا نگهدار.